امروز با خانم میترا بابک همراه هستیم و بحث اعتیاد به فیسبوک و اینترنت. خوش اومدین خانم بابک. خوب هستین؟ خیلی. خانم بابک، هفته پیش گفتین که در مورد اعتیاد به فیسبوک و اینترنت بیشتر این هفته میگیم و مردم سوالاشون رو بپرسن. تعداد زیادی گفته بودن، اونایی که توی ایران بودن گفته بودن که ما هیچ تفریح دیگه‌ای نداریم. میریم بیرون خیلی سخته، بهمون گیر میدن. ترجیح میدیم توی خونه باشیم، از توی خونه از طریق اینترنت و فیسبوک با دوستامون در ارتباط باشیم. همونطور که فکر کنم هفته پیش گفتم، من کاملا درک میکنم. خب خیلی سخته، اینور خیلی تفریحات دیگه هست، گیر دادن ها نیست. خب طبیعتا میتونه انسان تفریحات دیگه داشته باشه، ولی اعتیاد به فیسبوک جهانیه، رفتی خیلی به کشور خاصی نداره. در دنیا، حتی دنیای غرب که خیلی هم تفریحات آنچنانی همه جوره دارن، ولی معتاد به فیسبوک یا اینترنت شدن. ما میخوایم فقط این مسئله باز بشه برای خیلی ها، هرچند که حتما درکشون میکنم خیلی سخت تره در اون قسمت. ولی اگر ما بتونیم، که حالا در قسمت آخر برنامه ها میگیم که چه باید کرد، اگه بتونیم به جای اینکه ساعت ها رو ما بشینیم پشت کامپیوتر و یا اینترنت یا تلفنمون، تایممون رو خیلی بهتر برنامه ریزی بکنیم و پر بکنیم، حتما هم میدونی که بیرون رفتن هم خرج داره دوباره غیر از گیر دادنش. به همین خاطر خب زندگی سالم تری رو میتونیم داشته باشیم. خب ما گفتیم جهانیه. خیلی سوالایی که من داشتم میخوندم احساس کردم که وای نکنه ما هم معتاد هستیم. مثلا یه نفر نوشته بود که من صبح به صبح باید فیسبوکم رو چک کنم، آیا این اعتیاده؟ نه، اگر صبح به صبح اعتیادشون فیسبوکشون یا اینترنتشون یا ایمیلشون رو چک میکنن، من خودم هم این کار رو میکنم، این اعتیاد نیست. برای اینکه یه روتین خاصی رو برای خودش داره و باید به ایمیلش آدم برسه، باید به فیسبوکش دقت کنه نگه، چون بستگی داره که چجوری. من مثلا فیسبوک من فقط نتورکینگ پروفشنال حرفه‌ای، من اصلا چیز کار خصوصی و مسئله خصوصی خودم تو فیسبوک نیست و با جون دلم میرم نگاه میکنم که اگر وقت داشته باشم. ولی فکر میکنم نیم ساعت به نیم ساعت چک کردنش دیگه اعتیاد. چون دوست عزیز پرسیده بودن، یکی نوشته بود که همه روزم پای لپتاپم، اگه لپتاپم نباشه رو تلفنم. این دقیقاً ببین خیلی تفاوت داره با اون یکی. یه نفر دیگه نوشته بود که من صبح و شب میرم روی اینترنتم، آیا این اعتیاد؟ حتما نیست. ولی اونی که دائما من روی اینترنتم یا روی تلفنم روی اینترنتم یا فیسبوکم رو نگاه میکنم، این اعتیاده. اینا رو باید تفکیک کنیم. مثلا یه نفر نوشته من وقتی اینترنتم قطع میشه اصلا با همه قهر میکنم، با هیچ کی حرف نمیزنم. فکر میکنم این اعتیاده که انقدر وابسته است. ببین وقتی که الکل از آدم میگیرن یا قمار نمیذارن بریم بکنیم یا مواد مخدر به ما نمیرسه، چه حالی میشیم؟ اون حالو آدم معتاد به اینترنت پیدا میکنه. یعنی زمانی که اینترنتش قطع میشه یا فیسبوک قطع میشه، دنیاش با آخر میرسه. من دوست از این نوشته بود استخون درد میگیرم اونجا. سردرد، بله. سردرد، استخون، سایکوسوماتیک بیم. واقعا رفت داره یک بار در موردش یک بار در مورد بیماری روانتنی و سایکوسوماتیک حتما بعد از اتمام اعتیادمون صحبت میکنم. دقیقاً، یعنی آدم احساس میکنه من غیر از این چیز دیگه ای ندارم. که یه عزیزی برای من میگفتش که فرزندش وقتی که اینترنت 17-18 ساله، وقتی که اینترنت قطع میشه انقدر هوار میزنه، انقدر به در و دیوار میزنه، شیشه میشکنه، در به این ور آبا هم هست و تو ایران هم نیست، قابل توجه بچه هایی که تو ایران هستن، انقدر رفتارهای غیر اصولی، انقدر وحشتناک و ترسناک میشه که ما به همه جا زنگ میزنیم، هی شروع میکنیم که اینترنت فقط زودتر وصل بشه. خب این کاملا اعتیاده. این ویدرو کردن سیمتمشو علائمشو قشنگ نشون میده که من زندگیم شده اینترنت، اگه اینترنت نباشه من زندگی ندارم. همون حالت تزریق، اگه تزریق به من نشه من نرسه چه حال روزی در پیدا میکنم. واقعا اونا جدی جدی استخون درد میگیرن. دوست عزیز دیگه سوالی پرسیده بودن، فکر می‌کنم بحثش یه مقدار گسترده‌تر هست، گفتش که تأثیر فیسبوک و اینترنت روی رابطه چیه؟ خیلی خیلی تأثیر مستقیم گذاشته اینترنت و یا چت و یا فیسبوک رو رابطه های زناشویی و یا رابطه، تأثیرات خیلی خیلی جدی گذاشته. خیلی از رابطه ها رو خراب کرده و یا به طلاق کشونده رابطه ها رو و یا به دنیای بدبینی کشونده رابطه ها رو. به همین خاطر دفعه پیش میگفتم خیلی خوبه اینترنت و فیسبوک و میتونه خیلی بد باشه، بستگی داره که ما چجوری ازش استفاده بکنیم. مسئله خیلی جدیه، من اولویتم زندگیم نباید فیسبوکم یا اینترنتم باشه.
من اولویتم رابطمه، من اولویتم درسمه، من اولویتم کارمه، سرگرمیم باید اینترنت باشه و یا فیسبوک باشه. زمانی که شوهر میاد خونه، خانم همش روی فیسبوکشه. یا رو هم هفته پیش گفتم چقدر برای من نوشته بودن که دقیقا اینا رو دیدن تو فیسبوک، چقدر من عکسای آنچنانی، من زن نوعی یا من مرد نوعی عکسای آنچنانی میذارم، من تو رابطم، من شوهر دارم، من زن دارم، چرا باید یه همچین عکسای تحریک کننده ای رو من بذارم رو فیسبوکم؟ به این مسئله خودشیفتگی و نارسیستیکی هستش. کاراکتر خودشیفته و یا نارسیستیست همین مسئله است که میاد مثل مدل عکسای مختلف خیلی حتی سکسی و خیلی جلوه‌گری میکنه، عکسای دائما هم عکساشو عوض میکنه اگه دقت کنین، دائما میخواد در مورد خودش صحبت کنه، همش من فقط من مرکز توجه میخوام باشم، میخوام توجه همه رو بگیرم. نگاه میکنم اینم چند تا لایک خوردم، لایک ها برام مهمه، کامنت ها برام مهمه، چقدر به من میگن به به زیبایی. خب این کاراکتر بیمار خودشیفته است. و بعد طبیعتاً آقایونم که میدونی مهم نیست براشون، میرن کلی از اون حرفای آنچنانی میزنن. و اگر من تو رابطم، خب چطور بپذیرم که همسرم بپذیره این قضیه رو، حالا چه زنم چه مرد؟ طبیعتاً پارتنرم یا دوست و دختر و پسر یا همسرم ناراحت، حق داره ناراحت بشه. تو چرا باید از این طریق جلب توجه میکنی؟ زمانی که من کمبود عشق و توجه دارم، بعضی وقتا میخوام از این طریق توجه رو بگیرم، ولی حق ندارم اگر تو رابطه هستم، حق ندارم من از این طریق وارد بشم و جلب توجه بکنم که زندگی خصوصی خودم رو به خطر بندازم و الگوی بدی هم که برای بچه هام بشم و دعوا و جنگ و اون سم و رابطه اسیدی رو تو خانه به خاطر اینکه حالا دلم خوشه که هیچی دیگه سرگرمی ندارم. اولویت شناختن خیلی خیلی مهمه. اگر تو رابطه هستم تعهد باید داشت باشم. من شخصیت خودم رو تحقیر میکنم از این طریق. حالا چهار نفر زیرش مینویسن به به چقدر خوشگل شدی، خام نشم از دید جنسی داره نگاه میکنه، دلم خوش نشه که چقدر مردا دارن به من توجه میکنن، من دارم به خودم بیحرمتی میکنم، به شخصیت خودم و خانوادم دارم بیحرمتی. حالا چه زنم چه مرد، خیلی وقتا آقایون اون عضله هاشونو میندازن بیرون، داره به شخصیت خودش توهین میکنه. خب معلومه خانم ناراحت میشه، چهار تا دختر براش نوشتن چه هیکلی داری، خب معلومه خانمش ناراحت بشه، حق داره ناراحت بشه. من چجوری به خودم اجازه میدم که رابطم رو خراب بکنم به خاطر اینکه میخوام جلب توجه بکنم؟ نارسیستیک همینطوره، سعی میکنه عسگشو میاره، دائما عکساشو عوض میکنه. دقت کردین هی عکسا عوض میشه، دقیقه یه دفعه هر روز یه عکس دیگه اومد، یه عکس دیگه اومد، دائما میخواد بگه من اینجا ما، هی من اینجا ما، هر کسی رو اد میکنه. و چون هر کسی رو اد میکنه فقط میخواد جلوه‌گری بکنه دیگه. اینا دوباره کاراکتر خودشیفته و بیماره. من تو پرانتز به نینا بگم، خیلی برام هی مینویسه که به ما بگیم، هر هفته برام مینویسه. لطفا نینا برگرد به رابطه اسیدی بیشتر دقت کن. رابطه شما یه رابطه اسیدیه، حتما کمک حرفه‌ای بگیر، برای اینکه من احساس میکنم این رابطه خیلی دریده شده. در واقع برنامه‌ای که در مورد رابطه اسیدی ما دو هفته در مورد رابطه اسیدی صحبت کردیم. اگر بچه ندارین زودتر تکلیفتون روشن کنین، برای اینکه خیلی به جای خطرناک داره میرسه. رابطه کاملا مشخصه. خیلی ها گفته بودن که اینترنت تاثیر زیادی روی زندگی و درس خوندنشون هم حتی داره، بخاطر اینکه وقتی وارد اینترنت میشن میخوان درس بخونن، همه کاری میکنن به غیر از اینکه درسشون رو بخونن. این خیلی عمومیه، این خیلی عمومیه. مثلا یه آقای مدو میگوش که من درس میخوندم، روزایی که موقع امتحانم میشه خانمم خیلی منو دوست داره، برای اینکه گارد باغچه رو تمیز کردم، خونه رو تمیز کردم. یه مقدار عمومیه. آدم اون استرابی که وای بیکار نشینم پس بذار این کارو بکنم، اون میره. نشناختن اولویت هاست. اگه ما بتونیم اولویت ها رو بشناسیم، اینجوری چرا من سر خودم رو گرم میکنم؟ چون احساس مسئولیت میکنم و احساس گناه و تقصیر که وای درسمو نخوندم پس جاش این کارو بکنم. اگه برعکس بکنم کار خودمو، مشخص بکنم اولویت الان چی، امروز الان به این باید زنگ بزنم، الان باید با این تماس بگیرم، الان باید این تیکر رو درست کنم، الان باید ظرفمو بشورم، وقتی این کارا رو اولویت درست بکنم برای خودم، زندگیم خیلی روتینش بهتر میشه. یا آقای دیگه، یه کاپل دیگه ای من دارم که ایشون پزشکه ولی اعتیاد به گیم داره.
هر روز که از مطبش میاد، شب که از مطبش میاد، غذاشو که میخوره میره تو آفیسش توی خونه، تو دفترش توی خونه، پشت کامپیوترشه با گیمش و ممکنه که حالا مسائل دیگه باجای کامپیوتری تا ساعت 2-3 نصف شب. وقتی که من میگفت مثلا اعتیاد نیست، من اینجوری میخوام خودم رو تخلیه کنم، برای اینکه روز سخته با مریض زیاد در ارتباط بودم و اینا، میخوام خودم رو آروم کنم. من از این طریق آروم میشم، در ساعتی که این وسواسه، در ساعتی که این اعتیاده، ساعت 2-3 نصف شب میرم میره تو رخت خواب در کنار همسرش، طبیعتا به رابطه خیلی تاثیر منفی میذاره. یکی زنست نوشته بود کنکور از کنکور عقب موندم، از درس و زندگی مفتادم. زمانی که من چند تا عوامل ما گفتیم که نشون بده ببینیم ما معتاد هستیم یا به فیسبوک یا نه، زمانی که مردم دائما همه دارن به من میگن تو زیاد پشت کامپیوتر میشینی، زمانی که دارم دروغ میگم پنهان میکنم، زمانی که وقتی نیست اینترنت میخوام دیوونه بشم، زمانی که احساس میکنم رو خانواده زندگی خانوادگی خودم تاثیر مستقیم گذاشته، یعنی دعوا داره، دائما دعوا توی خانه هستش، زمانی که من نمیخوام از خونه برم بیرون، یا وقتی میرم بیرون سرم اصلا با اون جمع نیست، گرم نیست، من همش سرم تو هم هفته پیش تو میگفتی سرم توی این موبایل خودمه، دارم با اینترنت بازی میکنم که نهایت بی حرمتی و بی ادبیه وقتی یکی داره باهات صحبت میکنه تو سرت توی کامپیوتر یا رو تلفنت هست. زمانی که این مسائل داره تأثیر شدید گذاشته رو زندگی من، منو از زندگی و کار و درس و فامیلی و خانواده انداخته، اولویت نباید بشه مواد مخدر، اولویت نباید بشه الکل، اولویت نباید بشه اعتیاد به اینترنت و فیسبوک. ما ببخشید دیروز داشتیم همینو میگفتیم که یه خبری داشتیم در مورد اینکه مردم که با گوشی‌های همراهشون کار میکنن خیلی بیشتر وقت میذارن روی گوشی‌های همراهشون روی بازی و گیم تا اینکه بخوام با اطرافیانشون در ارتباط باشن و ارتباط برقرار کنن. درش رابطه سرد میشه. حتما رابطه. من تو رستوران خودم رفتم نشستم، هم داشتم نگاه میکنم، معمولا نگاه میکنم ببینم که حال روز مردم چیه. ناخودآگاه آدم دوست داره که انالایز بشه، نمیخوام انالایز کنم، ولی همچنان چیزی که برام خیلی جالب بود، دو تا میز اونورتر نشسته بودن، کاپل بودن، یعنی دوستان نمیدونم همسر و دوست دختر نمیدونم چی بودن، ولی غذاشون رو خوردن، هم تو که غذاشون رو میخوردن هی اینجوری نگاه میکردن به موبایلشون، غذاشون که تموم شد تا حالا از دسرشون بیاد اون رو موبایل خودش بود، اون رو موبایل خودش بود. خیلی برام جالب بود چون بحث ما در تو تلویزیون در همین مورده که واقعا چجور محاصره کرده زندگی ها رو این اینترنت. خیلی خوبه اینترنت به شرطی که درست و اصولی ازش استفاده بشه. جونم چی می‌خواستم بگم که خانم بابک همونجوری که گفتین هم استفاده‌های خیلی خوب داره هم بد داره. خیلی ها برامون نوشته بودن که فهمیده بودن که اعتیاد به اینترنت پیدا کردن و تلاش کردن و الان در حال حاضر مثلا اگه یه نفر بوده از صبح تا شب خیلی وقت مثلا خیلی وقت می‌ذاشته برای فیسبوک، الان فقط صبح میره و بعد از ظهر یه سر میزنه به فیسبوکش. چقدر زیباست، متوجه شد که به اینترنت اعتیاد داره و کاری برای خودش و این اعتیادش کرد. صبح و بعد از ظهر روتین گذاشت برای خودش که میرم اینترنت رو نگاه میکنم برمیگردم. اگه دقت کنیم واقعا وقتی که آدم رو فیسبوکه، خب چقدر تو میری عکسای دیگران رو نگاه میکنی، چقدر حالا رو هومت که کسان دیگه گذاشتن میری نگاه میکنی، یا بعد بخونی چی نوشتن. واقعا برای یه لحظه آدم بعد بشینه فکر کنه که من چی کار دارم میکنم، چقدر دارم وقتم رو تلف میکنم. خیلی وقتا چرت و پرته به جای مسائل جالب و خوب. حالا کاری که باید بکنم، یکی از کارهایی که چه باید کرد اینه که من باید متوجه بشم، تشخیص بدم در درجه اول که من اعتیاد دارم، دروغ نگم در موردش که چند ساعت من پشت کامپیوتر میشنم، برم نگاه کنم ببینم رو چه چیزایی گیر کردم، دائما رو فیسبوکم، رو کدوم قسمت فیسبوک گیر کردم، آیا این خودشیفتگیرم پیدا کردم که جلوه‌گری میکنم. اینا خب امروز فهمیدیم که کار اخلاقی اصلا نیستش، کار زیبایی نیست. من یه عزیز دختر 20 چند ساله بسیار زیبا بود، اومد سمینار یه بار اومد، چون از این که تو این کشور زندگی نمیکرد، بعد رو فیسبوکش من دیدمش، خب واقعا خیلی متاسف شدم. بعد به خودش گفتم که تو سمینار بهش گفتم، گفتم به این زیبایی تو هستی حیف نیست که این همه تو آرایش کردی، او بالای 500 نزدیک 600 تا عکس تکی روی فیسبوکت گذاشتی عزیزم،
تو دختر به این زیبایی از همه نظر یه پکیجی، با این کارت شخصیت خودتو آوردی پایین، پسرا برای تو شخصیت قائل نمیشن که تو این کارو کردی. و جالب اینجاست که به محض اینکه یک شنبه رفت دوشنبه برای من فرستاد که از نزدیک 600 تا عکسش کرده 20 و چند تا عکسش. خب این برای من یه دنیا ارزش داشت که گرفت، متوجه شد که شخصیت خودش چقدر زیر سوال برده. اینم دقت بکنم، چه دخترم چه پسر فرق نمیکنه، خودمو برای فروش نذارم. حقیقتا بگم خودمو برای فروش چرا گذاشتم؟ خودمو برای جلوه‌گری. مسئله بعد اینه که برای میدونی که فیسبوک رو میتونیم برای موقتا میتونیم استاپش کنیم، دیاکتیویتش کنیم، میتونیم این کارو بکنیم، میتونیم متوقفش کنیم برای یه مدت. من متوقف کنم دو سه روز حالم بد میشه، مثل مواد مخدر رو بابک همونطوری میشه دیگه، استخون درد میگیرم، بگیرم نمیمیرم، هیچی نمیشه، ولی دارم خودم رو دیتوکس میکنم، دارم خودم رو میخوام ترمیم میکنم. مرسی عزیزم. و دارم میخوام ببینم که چجوری من میتونم، آیا میتونم ازش دور باشم. وقتی میرم مسافرت شمال ایران میرین، هر جا میرین، تلفن با خودتون نبرین وقتی دارین میرین قدم میزنین، تلفن با خودتون بذارین تو همون اتاق و هتل و هر جایی که هستین، مخصوصا با خودتون، یا تلفنتون رو خاموش کنین مخصوصا. این قدرت و کنترل کردن، اداره کردن، این قدرت، این توانایی، این توانایی رو من و تو خودمون باید به خودمون بدیم. مثلا روزای تعطیلی موبایلم میذارم تو اتاقم، میام بیرون، خودم نمیدارم. دقیقا. بین اینجا الان داریم فیسبوک ادیکشن دیسوردر بعد یا اینترنت ادیکشن دیسوردر، خیلی جدیه مسئله، شوخی نیستش اصلا. واقعا کوشش کنم تا داغون تر نشدم، به اون وسواس های خیلی خطرناک نرسیدم، تا به OCD نرسیدم، من زودتر تکلیفم رو روشن بکنم، وگرنه کلی باید پول بدین تا برین کمک حرفه‌ای، شدیداً احتیاج داریم به. پس کنترل، اداره بکنم خودمو، اولویت هامو بشناسم، دقت بکنم اولویت هام چیه، اصلا خاموش کنم کامپیوترم و لپتاپم و میرم نگاه میکنم و میگم به خودم، میگم بس، قشنگ به خودم میگم بس دیگه، یه وقت معین بذارم فیسبوکمو نگاه کردم، فوزیلیامو کردم، جالبه، اصلا ممانعتی براش نیستش، رفتم نگاه بازیامو کردم. بعد یه مسئله دیگه، از فیسبوک اون لحظه بیام بیرون، برم رو یوتیوب، برم برنامه منو تو رو نگاه کنم، برم برنامه های دیگر رو نگاه کنم، وای نستم فقط و فقط به فیسبوکم. بعد چیزای جالب علمی خوب رو بیارم رو همون فیسبوکم برای دیگران بذارم. اینقدر مسائل بی‌معنی رو ننویسم یا نذارم. یا میدیدی که امروز حالم خیلی بد است، امروز حالم خیلی خوبه، امروز از دست فلانی بد، بعضیا خیلی عصبانی، بعد یه چیز تیکه های نوشته هارم برمیدارم میذارن که میخوان گوشه بزنن به طرف مقابل، تیکه میندازن، یا میخوان نیش بزنن، یا میخوان دنیا بفهمه که دوست دختر من چقدر نامرده، یا دوست پسر من چقدر نامرده. به جای اینا شخصیت برای خودم قائل باشم، مفید استفاده کنم از اینترنت، مسائل خوب بیارم بذارم توی فیسبوک، شیر کنم با دیگران، برای دیگران بفرستم. بعد برای پر کردن وقتمون دوباره یه مسئله رو نگاه کنیم. بعد تو هم ایران دارم میگم، بیرون حالا نمیشه بریم و گیر میدن و خرج داره، 4-5 تایی که با هم نشستیم در موردش آنالایزش کنیم، تحلیلش کنیم، صحبت کنیم در موردش، کلی هم میگیم میخندیم، ولی زمانمون رو دائما به صورت اعتیاد استفاده نکردیم، به خوبی بتونیم ازش استفاده کنیم. خیلی سریع یه نفر نوشته بود، خیلی تشکر کرد، خیلی‌ها برای رابطه اسیدی هم تشکر کردن، یکیشون نوشته بود که یه دختر 18 ساله رو از مرگ خودکشی نجات دادی با این برنامه. به همه بابا مامانا بگو که وقتی فشار میارن به دخترشون یا پسرشون میگن باید ازدواج بکن، خوشبختانه مادر وقتی که دیدی خانواده دیدن خیلی مراقبت کردن، خوشبختانه از مرگ نجات دادیم. و لطفاً به همه بگین که مواظب رابطه اسیدی باشه. خیلی هم عالی، واقعا بحثات مفید. هفته دیگه در مورد خوردن، آیا اعتیاد بخوردن دارید؟ نیسی خانم بابک، ممنون. خب دوستان عزیز، به پایان برنامه امروز رسیدیم. ممنون که تا این لحظه به همراه من آزاده و خانم دکتر بابک بودین. تا یه برنامه دیگه، خدا نگهدار. خدا نگهدار.